سلام عزیزان، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. آرزو هستم، به کانال من خوش اومدین. امروز آموزش این دستکش رو با هم داریم که برای سایز استاندارد بافته شده و 60 گرم کانوا برده. یعنی شما یک کانوای 100 گرمی بگیرید، یک دونه کانوا راحت در میاد. 60 الی 65 گرم هستش. یه گلدوزی خیلی شیک و خوشگل هم اینجا من گلدوزی کردم که از سادگی در بیاد. خب نگاه کنید، بخوام بپوشم هم اینجوری هستش، یعنی یه خورده ساقش بلند هست. این یکی رو هم بپوشم براتون. به این صورت نگاه کنید، خیلی دستکش نرمی هست و توی 2 ساعت خیلی راحت میتونید این دستکش رو ببافید. ببینید برای سایزبندی این دستکش اگه میخواین یک سایز بزرگتر ببافید، که من برای این سایز 44 تا دونه گرفته بودم، شما باید 46 تا بگیرید. اگه بخواین 2 سایز بزرگتر ببافید 48 تا. اگه بخواین با 3 سایز بزرگتر ببافید 50 تا. 2 تا 2 تا میره جلو، یعنی 2 تا 2 تا اضافه میشه. خب بریم که آموزش این دستکش رو با هم داشته باشیم. خب دوستان، بریم سراغ آموزش این دستکش. با میل شماره 4 بافتم، همینطور که میبینید با میل شماره 4 بافته شده و از کانوایی که استفاده کردم کانوای آنتی پیلینگ هیمالیا هستش، یعنی مارک هیمالیا و آنتی پیلینگ هست، ضد حساسیت. و ببین کانوای زیاد ضخیمی هم نیست ولی تو پره، یعنی قشنگ یه دونه دستکش گرم و نرم قراره به ما بده. من برای این کار 44 تا سر گرفتم. 44 تا سر گرفتم و کشبافش رو 28 سانت بافتم که 28 سانت ما بهتون بگم که چند سانت شده. 28 ردیف ما 8 سانت، یعنی 28 ردیف کشباف بافتم 8 سانت شد. و بعد از 28مین ردیف من شروع به ساده بافی کردم. این ساده بافی هم 12 ردیف بافتم که 12 ردیف من، بخوام سانتش رو بگم، نزدیک 4 سانت، 3.5 الی 4 سانت به من داد. خب حالا ببینید این یکی دستکش من اینجاست. حالا ببین این رو بافته شد، این قسمت بافته شد. حالا قراره این رو از اینجا جدا کنم. چون که 44 تا سر گرفتم و 2 تا هم اینجا باید باشه، به 2 قسمت تقسیم کردم. 21 دونه از این ور جدا کردم، 21 دونه از این ور و وسط هم 2 تا دونه گذاشتم با این گیره ها تا جاشون مشخص باشه. حالا میرم که نگاه کنید این قسمت رو دقیقاً ببافم. ببینید اینجا رو ببافم. خب حالا 21 تا دونه می بافم. چون که اینجا گیره گذاشتم احتیاجی نیستش که بشمارم. خب حالا این رو میارم اینور، داخل همین
دوتا یک دونه اضافه میکنم. حالا این دوتا رو هم میبافم. اضافه کردنمون نگاه کنید به این صورته. به این صورت. دوباره گیره رو میارم. ببینید کجاها اضافه میکنم؟ داخل همین گیره ها. یعنی قبل از گیره یا بعد از گیره نه، داخل همین گیره ها اضافه میکنم. حالا این 21 رو ببافم. یعنی 21 تا دونه من تکون نمیخوره، فقط به وسط اضافه میشه. الان 2 تا دونه که داشتم، این 2 تا دونه شد 4 تا دونه. خب توی ردیف رو هیچ اضافه کردنی نیست، همه رو ساده رو میبافیم و اون قسمتی که اضافه کردم رو هم بهتون نشون میدم که چجوری هست، یعنی چجوری بافته میشه. یه لحظه. خب ببینید الان این دونه‌ایه که اضافه کردم. ببینید به این صورت. نگاه کنید الان رسیدم به این دونه‌ای که اضافه کردم. به این صورت. خب من این رو تموم میکنم. زیر رو هم تا این قسمت میبافم و میام بهتون باز بگم. خب الان رسیدیم اینجا. ببینید اینجا همونطور که گفتم این رو میارم اینجا و داخل همین اضافه میکنم. نگاه کنید اضافه کردم. 4 تام رو میبافم. دوباره باز داخل همین اضافه میکنم. الان دونه های من به 6 تا رسید. خب تا اینجا رو که متوجه شدین، تا زمانی که این دونه ها به 16 تا برسه میبافیم. الان 6 تاست، باید 10 تا دیگه به اضافه بشه. تا زمانی که 16 تا برسه میبافیم و میام بهتون توضیح میدم. اینم از 16 تای ما که بافتیم، یعنی به 16 تا رسید. خب حالا توی این ردیف قراره که این قسمت رو جدا ببافیم. ببینید الان توی قسمت زیر هستم. خب این 16 تا رو هم میبافم. 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. این رو دیگه برمی دارم. خب حالا بافت رو برمیگردونم. ببینید از این که برگردوندم، یعنی از قسمت روش، ردیف اول من حساب میشه. یعنی 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16. اینم دیگه برمی دارم. الان ردیف اول رو بافتم. خب دومین ردیف رو هم می بافم. این دوتا این قسمت میمونه، فقط این ور رو ما می بافیم. یعنی انگشت شست رو فقط ما می بافیم. این از دومین ردیف. اینجوری باید ما 13 ردیف ببافیم. این از سومی.
نگاه کنید این از سومی. خب این چهارمی. حالا دیگه باید 13 تا بشه. خب من برم 13 ردیفم رو کامل کنم و بعد بیام. خب 13 تا ردیف رو هم بافتم. ببینید اینجا بخوام متر بگم چند سانت شد. ببینید 4 سانت. حتی میتونید توی دستتونم اندازه بگیرید که چه جوری هستش. حالا اینجا رو میریم که کور کنیم. اولی رو بر میدارم، 2 تا یکی میکنم، بعدی رو 3 تا یکی میکنم، بعدی رو 2 تا یکی، این رو هم 2 تا یکی، این رو 3 تا یکی، این رو 2 تا یکی، اینم همینجوری میگیرم. باید 8 تا بمونه. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب حالا تا اینجا، تا اینقدر رو نگاه کنید. اینقدر رو من قیچی کردم. یه سوزن بر می دارم، اینجایی که قیچی کردم رو داخل این نخ رو داخل سوزن می کنم. خب حالا نگاه کنید از سمت رو، این الان از سمت رو هستش. سوزن رو به این صورت می گیرم، یعنی دونه ها رو داخل سوزن می کنم اینجوری. خب دیگه بعدش میکشم به این صورت. نگاه کنید اینا رو از اینجا در بیارم. خب نگاه کنید به این صورت کشیدم. حالا یک دور دیگه هم میرم. بابا نگاه کنید یک دور دیگه هم رفتم. دوباره باز یک دور دیگه. نه یه دور دیگه هم احتیاجی نیست، همین خودش کافیه. خب حالا ببینید از سمت همین رو، یعنی از پشت، نه از همین روی کار شروع به وصل کردن میکنم. نگاه کنید از این گوشه میام به این صورت میگیرم. خب از این ورم میام میگیرم، دوباره باز میام از این گوشه، اینم دوباره میام از این گوشه، بعد میکشم به این صورت. این رو تا اینجا یعنی تا آخر میام به این صورت میدوزم. به این صورت میدوزم. این رو بدوزم و میام. خب به این صورت دوختم. نگاه کنید این رو دیگه نخ رو اصلا قیچی نمی کنم، همینجوری رها می کنم، چون که قراره این قسمت رو دیگه شروع کنم. این قسمت باز میمونه. این باز موندن رو بعد از چند ردیف که رفتم بالا میبندمش با همین نخی که اینجا هست. پس احتیاج داریم به این نخ، قیچیش نکنید. حالا
از این قسمت رو شروع میکنم، از این قسمت زیر شروع میکنم به نخ وصل کردن و بافتن. یه لحظه. به این صورت نخ رو وصل میکنم. بابا از قسمت زیر نگاه کنید اینجوری. خب این الان نگاه کنید این میشه الان ردیف اول من، یعنی این رو با اینکه نصف بافتم ردیف اول حسابش میکنم. حالا رو به خاطر اینکه اینا رو میگم چون میگم چند ردیف بافتم دقیق باشه. این الان روی من شد ردیف دوم من. نگاه کنید این الان ردیف دوم شد. اینم شد ردیف سوم. این زیر که دارم میرم شد ردیف سوم. خب حالا ببینید دوستان، ما 22 ردیف باید ببافیم. الان 3 ردیفش رو بافتم، بقیهش رو هم میبافم تا برسم به 22 ردیف. خب عزیزان 22 ردیف رو بافتم. ببینید این قسمت رو الان این هلال رو ببافم، اینجا رو هم بهتون میگم. 22 ردیف رو بافتم، 42 تا دونه دارم. حالا میریم به سمت هلال کردنش. یه دونه رو بر میدارم، 3 تا رو با هم میگیرم، یعنی 3 تا یکی میکنم. 3 تا رو با هم گرفتم. 13 تا دونه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 13 تا بافتم. حالا دوباره 3 تا یکی میکنم. 1 2 تا میبافم، دوباره 3 تا یکی میکنم. حالا 13 تا میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. اینجا 4 تا موند. از این 4 تا 3 تاش رو یکی میکنم، یکی رو میبافم. حالا میریم ردیف بعدی که همه به صورت رو بافته میشه. خب این ردیف رو ببافم. خب حالا باز این ردیف یک دونه رو گرفتم، 3 تا یکی میکنم. ردیفی که قبلی بافتم 13 تا بود، حالا شد 9 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا هست. حالا 3 تا یکی، 1 2 تا زیر، دوباره 3 تا یکی، حالا 9 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 4 تا موند که این رو 3 تاش رو یکی میکنم، این یک دونه رو میبافم. خب حالا رو هم
این قسمت رو کامل رو ببافم. خب حالا اومدیم توی قسمت کور. یک دونه رو گرفتم، 3 تا، یکی، 1 2 3 4 5. حالا این سری 5 تا شد. 3 تا یکی، 2 تا زیر، 3 تا یکی، 5 تا میبافم، 1 2 3 4 5. اینجا 4 تا موند. از این 4 تا 3 تاش رو با هم میگیرم، 3 تا یکی میکنم، یک دونه میبافم. خب رو هم ببافم. خب حالا این آخرین ردیف هستش. یک دونه رو گرفتم، 3 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. 5 تا 2 تا یکی کردم. حالا این 3 تا رو با هم میگیرم، 3 تا یکی و یک زیر. اینم از این. خب نخمون رو تقریبا انقدر میذارم و بعد دیگه الان فعلا باهاش صبر کنید، این قسمت رو الان بیام ببندم. ببینید این نخ بلنده همون جایی بود که ول کرده بودم، داخل سوزن کنم. خب نگاه کنید، این رو به این صورت از پشت میام میدوزمش. خب این رو اینقدرش رو قیچی کنم. حالا ببینید اینجا 2 تا گره میزنم، 1 و 2 و این رو دیگه از اینجا قیچیش میکنم. خب نگاه کنید، اینم از این به این صورت. حالا اینجا رو بیام محکم کاری کنم. این نخ رو داخل سوزن کردم. ای بابا، نخ رو داخل سوزن کردم از سمت رو. نگاه کنید به این صورت داخل سوزن میکنم دونه ها رو. حالا یه دور دیگه میرم و اینم از این. حالا این رو به همین صورت رها میکنم چون که قراره ما گل رو اینجا بهتون آموزش بدم. خب ببینید برای گلدوزی این گل من از کانوا استفاده کردم، کانوای کارتوپولوتوس که من اینا رو حدود 15 ساله دارم، یعنی برای تزیین و اینا استفاده میکنم، بافت و دستبند و اینا. شما میتونید به جای این از نخ کوبلن هم استفاده کنید یا کانوای مثلا اینجوری نازک هم اگه داشته باشید میتونید استفاده کنید. خب ببینید برای این من الان 1 لا گرفتمش. خب نگاه کنید، ما شروع میکنیم. اول میریم که پایه این گلدوزی رو بدوزیم، پشتش هم یه مقداری میذارم تا اینقدر. اینا 5 تا پایه داره این گلدوزی.
نگاه کنید به این صورت. و اینم پنجمی خواهد بود. اینم از پنجمی. نگاه کنید این الان پایه گل ماست. خب حالا یه دونه دیگه هم میارم از این وسطش بیرون. حالا میام اینا رو یکی در میون پر میکنم. ببینید الان از این رد میکنم، این رو رها میکنم، از این یکی بر میدارم. دیدید؟ حالا نگاه کنید الان این رو رد میکنم، از این بر میدارم. دوباره این رو رد میکنم، از این بر میدارم. یکی در میون این رو باید پر کنیم. ببینید تعداد پایه ها باید فرد باشه، جفت باشه نمیشه. یعنی 3 5 7 باید اینجوری باشه تا وقتی که یکی در میون چیز میکنیم نوبت به نوبت باشه. نگاه الان این رو نمی کنم، این از این رد میکنم. خب دوباره این رو رد میکنم به این صورت. برم این رو پر کنم تا زمانی که این پایه ها مشخص نباشه ما این گل رو به این صورت میدوزیم. خب حالا ببینید این رو از اینجا میارمش بیرون و قیچیش میکنم. برای محکم کاری 2 تا گره میزنم، 1 و اینم دومی. خب ببینید عزیزان این 2 تا گل رو هم دقیقاً همین کار رو میکنم. یعنی عین همین اون یکی 2 تا رو هم من گلدوزی میکنم. خب الان اون یکی رنگ رو باید گلدوزی کنم دیگه. اینجا رو متوجه شدید من این 2 تا رو بیام و این بعدش این زرد و این گلبرگ رو بهتون آموزش بدم. خب حالا نگاه کنید با یه رنگ زرد از وسط این رد میکنم به این صورت. ببینید و حالا دقیقاً اینجا خودش نگاه کنید دقیقاً اینجا 1 2 و 3 تا رو به این صورت میگیرم و از اینجا ردش میکنم. با دستم نگه میدارم که یه وقت باز نشه. اینم از این. حالا بعدی و حالا نگاه کنید بعدی 2 و 3. حالا این
تمام. اینم از این. خب حالا با یه رنگ سبز نگاه کنید، از اینجا رد میکنم. دوباره باز میام کنار همون، به این صورت اینقدر که موند. از کجا؟ یعنی بلندی برگم هر چقدر بخواد باشه، یعنی تا این حد، این رو از داخل این ردش میکنم. نگاه کنید اینجوری. حالا این رو از اینجا کناریش میارم بیرون، این از این. حالا دوباره یکی دیگه کنار این میدوزم. یه خورده باید شلتر باشه. دوباره باز از اینجا این رو کنارش میام. این رو هم از اینجا رد میکنم به این صورت. اینم از این. خب حالا میام بعدیش. دوباره باز میام از همینجا، دوباره از اینجا ردش میکنم. به این صورت. حالا میام کنارش. اینم از آموزش برگ و تمام. خب گلش هم که گلدوزی کردیم، حالا میایم این قسمت رو به هم وصلش میکنیم. خب ببینید عین اون قسمتی که آستینی که یعنی انگشت شستش رو بافتم، عین همینه. اینجوری میدوزیم به این صورت. نگاه کنید اینجوری دیگه این دستکش دوخته میشه. بکشم این رو به این صورت. خب اینم از این دیگه، تا آخر به این صورت میدوزم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید و برای خودتون ببافین.